تا حالا شده ساعتها پای افتر افکت وقت بذارید، لایه ها رو دقیق انیمیت کنید و در نهایت خروجی اون حس سینمایی و حرفه‌ای رو که میخوای نداشته باشه؟ انگار یه چیزی کمه. مشکل لزوما توی بلد بودن نرم افزار یا پلاگین های مختلف نیست. مشکل اینجاست که شما داری مثل یه اپراتور رفتار میکنی، نه مثل یک کارگردان. سلام، من مشتاق بهروزی هستم و اینجا در موتیو قرار یاد بگیریم چطور از مرزهای نرم افزار فراتر بریم و با دوربین داستانگویی کنیم. این اولین قسمت از آموزش سینماتوگرافی در موشن دیزاین. امروز میخوایم یاد بگیریم چطور با استفاده از قوانین کلاسیک سینماتوگرافی به کارهای موشنمون روح بدیم. از انتخاب فریم درست گرفته تا روانشناسی زوایای دوربین. توی این ویدیو یاد میگیریم چطور یه شات رو مهندسی کنیم تا مخاطب دقیقاً همون حسی رو بگیره که ما میخوایم. پس بدون معطلی بریم سراغ اولین مفهوم، تفاوت فریم و شات. قبل از اینکه دوربین رو جابجا کنید باید بدونید اصلاً کجای زمین بازی ایستادیم. پس اول بیاید یه سوء تفاهم بزرگ رو برطرف کنیم. برای ما موشن دیزاینرها فریم یعنی زمان، مثل 24 فریم در ثانیه. اما در سینما فریم یعنی مرز تصویر، یعنی محدوده دید شما. هر چیزی که داخل این کادر قرار میگیره پیام داره و هر چیزی که بیرون میمونه انتخاب آگاهانه شماست. اما شات چیه؟ شات اون قطعه از تصویره که از لحظه شروع ضبط تا لحظه قطع شدن یا کات خوردن ادامه داره. یه ویدیوی کوتاه که ما مثلا در یوتیوب میبینیم شامل چندین شاته. هر شات یک قطعه از اون ویدیوه که ما در حال مشاهده اون هستیم. اما شاید در موشن گرافیک، مثلا در افتر افکت، با شروع یک لایه کامپوزیشن آغاز میشه و تا زمان تموم شدن لایه ادامه داره. اشتباه بزرگ خیلی از موشن دیزاینرها اینه که فکر میکنن کل پروژهشون باید یه شات طولانی باشه، در حالی که قدرت واقعی در ترکیب شات ها، یعنی همون کامپوزیشن های مختلف، نهفته است. اما این چرا مهمه؟ چون درک این مطلب موجب میشه دیگه دوربین رو بی هدف توی صحنه نچرخونید. یاد میگیرید که چه زمانی با یک کات حس صحنه رو عوض کنید و چه زمانی اجازه بدید فریم شما با حرکت سوژه یا حرکت دوربین پرشه. مثلا تصور کنید میخوایم از نمای باز این شهر یعنی فریم 1 به نمای نزدیک این پنجره یعنی فریم 2 برسیم. میتونید این کار رو با یک کات ساده بین دو شات انجام بدید و یا با حرکت دوربین. این انتخاب شماست که روایت رو میسازه. نکته طلایی اینه که فریم مثل ظرفه و شات مثل محتوا. اگه ظرف یا فریم رو درست نشناسید، محتوا یا شات هدر میره. پس بریم برای درک عمیق‌تری از سوژه در فریم یا داینامیک کاراکتر. سایز قاب شما یا همون فریم سایز باید متناسب با پلتفرم پخش باشه. مثل ویدیوهای عمودی برای ریلز ها یا شورت ویدیوها و ویدیوهای مربعی برای پست ها و یا ویدیوهای افقی برای یوتیوب. سایز ویدیو ظاهر و صورت فریمه. جدا از این هر فریم سوژه ها و محتوایی داره که بطن کاره. در این بخش میخوایم یاد بگیریم که حضور کاراکتر یا سوژه در صحنه تصادفی نیست و هر زاویه‌ای یک بار معنایی داره، یعنی همون داینامیک کاراکتر. در اولین گام میخوایم ببینیم تعداد سوژه ها چطور ترکیب بندی رو تغییر میده. وقتی در یک فریم تنها یک سوژه اصلی وجود داره، اصطلاحاً به اون سینگل شات میگن. وقتی از این نما استفاده میکنید، تمام تمرکز روی یک نفر. اما به محض اینکه نفر دوم وارد میشه، اصطلاحاً تو شات، شما دارید رابطه بین اون دو نفر رو روایت میکنید. و اگر نفر سومی وارد بشه، اصطلاحاً تری شات، شما روایتگر یک فعالیت گروهی هستید. جدا از اینکه چند سوژه در صحنه دارید، زاویه سوژه ها با نگاه بیننده که در حقیقت دریچه دوربینه مفاهیم جالبی رو منتقل میکنه. مثلا در یک صحنه سینگل شات اگر کاراکتر روبروی دوربین قرار بگیره، به اون نمای روبرو یا فرونتال میگن. نمای فرونتال این معنی رو به بیننده میرسونه که میخواد با شما صحبت کنه یا پیام مهمی رو برسونه. نمای روبرو ایجاد اعتماد میکنه و صمیمی‌ترین شکل ممکنه. اگه کاراکتر کاملا به سمت چپ یا راست نگاه کنه، این نما ساید یا نیمرخه. معمولاً حس جدایی یا تمرکز شدید سوژه روی یک کار خاص رو منتقل میکنه. همچنین نشان از مقابله، روابط عاشقانه، دروغگویی یا پنهانکاری رو هم
در خودش داره. اما اگه دنبال عمق هستید، نمای 3/4 یا 45 درجه پادشاه صحنه است. این زاویه به کاراکتر شما بعد میده و اجازه میده بیننده همزمان هم احساسات سوژه رو و هم محیط اطرافش رو ببینه. و در آخر نمای پشت، ابزاری برای ایجاد حس کنجکاوی یا همراهی. وقتی دوربین رو پشت سر سوژه قرار میدید، مخاطب رو دعوت میکنید که دنیا رو از چشم اون کاراکتر ببینه. این نما برای شروع یک سفر یا کشف یک دنیای جدید در موشن گرافیک فوق‌العاده است. توی موشن گرافیک مدیریت این سنگینی بصری کلید حفظ تمرکز بیننده هاتون. اکثر موشن دیزاینرها چون در محیط دو بعدی کار میکنن همیشه از نمای روبرو استفاده میکنن. اما لطفاً همیشه کاراکتر رو تخت و رو به دوربین نذارید. چرا؟ چون با چرخوندن سوژه به سمت 45 درجه حتی در کارهای فلت به کارتون شخصیت و حرفه‌ای‌گری رو اضافه میکنه. مثلا در انیمیشن یک آیکون یا گوشی موبایل، زاویه 45 درجه جذابیت بصری بیشتری نسبت به نمای کاملا روبرو ایجاد میکنه. شما بیشتر از کدوم نما کار رو اجرا میکنید؟ آببندی و ترکیب بندی. هر آنچه تاکنون آموختیم در مورد چیدمان سوژه ها در فریم بود. اما میخوایم با یکی از مهمترین بخش‌ها یعنی نگاه دوربین در فریم آشنا بشیم. قبلا گفتیم که شات یعنی همون محتوایی که از طریق دوربین در یک فریم یا قاب قرار میگیره. مسلماً فاصله دوربین با حجم آیتم هایی که در یک قاب قرار میگیرن رابطه مستقیم داره. این رابطه یکی از کلیدی ترین موضوعات سینماتوگرافیه که به نوعی زبان بدن دوربین محسوب میشه. این فریم رو نگاه کنید. اینجا دوربین انقدر عقب رفته که کاراکتر شما یک نقطه کوچک در دنیای بزرگه. این اکستریم لانگ شاته. در موشن این نما برای اتمسفر سازیه. این شات حس تنهایی یا عظمت محیط رو تداعی میکنه. لانگ شات. کاراکتر کمی واضح‌تر میشه اما هنوز محیط غلبه داره. این نما برای شروع روایت تا مخاطب بفهمه سوژه اصلی کدومه و کجاست. واید شات. کمی نزدیکتر میشیم. اینجا سوژه و محیط با هم در تعادل هستن. فول شات. تمام قد کاراکتر از سر تا پا کادر رو پر میکنه. این نما روی اکشن و حرکات بدن تمرکز داره. اگه کاراکتر شما در حال رقصیدن یا دویدنه یا باد در لباس اون پیچیده، این بهترین نماست. مدیوم شات. از کمر به بالا. این نمای تعامله. رایج‌ترین نما در موشن گرافیک های توضیحی یا ویدیو اکسپلینر ها همین نماست. مدیوم کلوزآپ. از قفسه سینه به بالا رو پوشش میده. تمرکز روی صورت و دست هاست. این نما به ما حس صمیمیت بیشتری میده. کلوزآپ یعنی فقط چهره. تمام جزئیات محیط حذف میشه تا مخاطب فقط حس و ریاکشن سوژه رو ببینه. اکستریم کلوزآپ که زوم روی چشم‌ها یا دهانه. این یعنی اوج حساسیت یا تأکید. یادمون بمونه وقتی از لانگ شات استفاده میکنیم محیط اتمسفر رو معرفی میکنیم. هر چقدر به سوژه نزدیکتر میشیم، مثلا در مدیوم شات داریم روی فعالیت سوژه تمرکز میکنیم و در نهایت در کلوزآپ ما وارد دنیای درونی و احساسات سوژه میشیم. پس هرچی نما نزدیکتر، احساس صحنه عمیق‌تر. در موشن گرافیک این نما روی جزئیات ظریف یک محصول، مثلا برای نمایش حرکات نوتیفیکیشن یک اپ استفاده میشه تا شما اهمیت اون کنش یا اکشن رو به کاربر گوشزد کنید. اما 2 نکته مهم. بزرگترین اشتباه پرش ناگهانی از اکستریم لانگ شات به اکستریم کلوزآپ بدون اینکه مخاطب رو آماده کرده باشید. این کار باعث شوک بصری میشه و سعی کنید آروم آروم بین نماها حرکت کنید یا با یک دلیل روایی محکم کات ناگهانی بزنید. دوم اینکه بی دلیل از نمای نزدیک استفاده نکنید. به خصوص در موشن گرافیک. اگه جزئیات خاصی برای نمایش ندارید، کلوزآپ فقط باعث لو رفتن ضعف‌های طراحی شما میشه. پس از اینکه با نحوه قرارگیری سوژه ها و جهت اونها و فاصله دوربین از سوژه آشنا شدیم، نوبت موقعیت کاراکتر یا سوژه در فریم. احتمالاً قانون 1/3 یا کادر طلایی رو شنیدید. توی موشن دیزاین ما از این گرید استفاده میکنیم تا به چشم مخاطب استراحت بدیم.
قرار دادن سوژه روی تقاطع این خطوط یک تعادل پویا ایجاد میکنه که از لحاظ بصری برای ذهن انسان خوشایند. نکته دیگری که بسیاری از هنرجوها در موشن گرافیک رعایت نمی‌کنند، فضای نگاه یا لوکینگ روم هست. اگر کاراکتر شما به سمت راست نگاه میکنه، باید در سمت چپ کادر فضای خالی داشته باشید. رعایت نکردن این نکته به بیننده حس اضطراب و خفگی رو منتقل میکنه، انگار پشت یک دیوار گیر افتاد. همینطور فضای بالای سر یا هدروم نه اونقدر زیاد که سوژه در کادر غرق بشه و نه اونقدر کم که سر سوژه به سقف کادر بچسبه. تعادل در این فضا تفاوت کار یک هنرجو با یک آرتیست حرفه‌ای رو مشخص میکنه. بعضی وقتا مثل اینجا یه فریم تو شات داریم که 2 تا کاراکتر در حال صحبت هستن و یا در موشن گرافی 2 تا سوژه با هم مستقیما در ارتباط هستن. حالا قراره در اولین شات ما از نگاه سوژه اول به سوژه دوم نگاه کنیم و در کات بعدی از نگاه سوژه دوم به سوژه اول. به این چینش لوکینگ روم یا فضای نگاه میگن. فضای نگاه فقط یک قانون ساده نیست، بلکه هندسه نگاهه. یه قانون داریم به اسم قانون 180 درجه. اگه 2 تا کاراکتر دارن با هم حرف میزنن، دوربین نباید از خط فرضی بین اونها عبور کنه، وگرنه فضای نگاهشون به هم میریزه و مخاطب گیج میشه که چه کسی به چه کسی نگاه میکنه. در حقیقت در کات زدن این صحنه‌ها دوربین از شانه راست سوژه اول به شانه چپ سوژه روبرو منتقل میشه. این تعادل در نگاه رو به وجود میاره. رعایت همین نکته در موشن گرافی موجب تعادل و تمرکز بیننده در حین کات و نگهداری ارتباط بین 2 آیتم در صحنه رو به وجود میاره. قدرت زاویه دید. ما قبلا با نمای فرونتال، ساید 45 درجه و نمای پشت آشنا شدیم. در تمام نماهای قبل دوربین به صورت افقی حرکت داشت. اما اگه دوربین حرکت عمودی داشته باشه چی؟ ارتفاع دوربین یا حرکت و قرارگیری در مسیر عمودی عملاً بیانیه شما در مورد سوژه است. با تغییر ارتفاع شما به دوربین شخصیت میدی و فقط با تغییر زاویه دید حس قدرت یا ضعف رو منتقل میکنید. اگر دوربین در نمای چشم در چشم یا آی لول قرار بگیره که رایج‌ترین زاویه است، این معنی رو میده که شما و سوژه در یک سطح هستید. این زاویه حس برابری، واقع‌گرایی و صداقت رو منتقل میکنه. برای ویدیوهای آموزشی یا نمایش‌های فنی یک آیتم گرافیکی این بهترین انتخابه. اما اگه میخواید سوژه‌تون رو قدرتمند، قهرمان یا حتی تهدیدآمیز نشون بدید، دوربین رو پایین ببرید. در نمای لو انگل سوژه بزرگتر و مسلط‌تر به نظر میرسه. در موشن گرافیک‌های تبلیغاتی برای نمایش اقتدار یک برند این زاویه معجزه میکنه. برعکس وقتی از های انگل استفاده میکنید، سوژه آسیب پذیرتر و گاهی مظلومتر به نظر میرسه. این زاویه برای نشون دادن فشار محیط روی کاراکتر یا نمایش نقشه‌ها و چیدمان‌های پیچیده فوق‌العاده است. یادتون باشه فقط زاویه عمودی کافی نیست. اگر میخواید نمای لو انگل شما واقعاً با اقتدار باشه، از لنزهای واید مثل 20 یا 28 میلیمتری در افتر افکت استفاده کنید تا اغراق تصویر بیشتر بشه. بسیاری از موشن دیزاینرها در محیط سه‌بعدی افتر افکت دوربین رو به صورت تصادفی رها میکنن. زاویه دوربین شما نباید تصادفی باشه. قبل از گذاشتن کی فریم از خودتون بپرسید من میخوام مخاطب نسبت به این سوژه یا آیتم یا لوگو چه حسی رو داشته باشه؟ حس ترحم یا حس احترام؟ های انگل یا لو انگل؟ و در نهایت نمای داچ انگل که به اون زاویه هلندی یا زاویه مایل هم میگن، یکی از ابزارهای بیانگری تصویره. در واقع در این حالت شما دوربین رو حول محور لنز میچرخونید تا خط افق با لبه های کادر موازی نباشه. به زبان ساده یعنی شما کادر رو کج میکنید تا مغز بیننده نتونه موقعیت عمودی خودش رو تثبیت کنه. این موضوع باعث میشه مخاطب فکر کنه انگار یه چیزی در صحنه درست نیست. دیدید دیزاینرها وقتی دارن یه صحنه رو طراحی میکنن و میخوان دیزاینشون رو تست کنن، سرشون رو به چپ و راست میچرخونن. در تریلرها و تیزرهای تبلیغاتی هم وقتی میخوان هیجان رو به اوج برسونن یا یک تضاد بزرگ رو نشون بدن، دوربین رو کج میکنن. در فیلم‌هایی مثل اینسپشن هر جا قهرمان داستان گیج شده یا واقعیت در حال تغییره، داچ انگل رو استفاده میکنه.
به عنوان یک موشن دیزاینر با تاکید کنم که درک این زاویه به شما کمک میکنه تا فراتر از کادرهای تخت و عمودی و افقی استاندارد فکر کنید. اگه یه لوگو دارید، چرخش دوربین و تثبیت اون در انتها حرکت صحیحی برای آخرین شات شماست. اگر صحنه ای رو طراحی میکنید که شامل هشدار استفاده از زوایای مایل میتونه حس فوریت یا خطر رو منتقل کنه. در تایپوگرافی هم کج کردن زاویه نمایش کلمات، اصطلاحاً slanted layout، باعث میشه تایپوگرافی به یک متن پر انرژی و پویا تبدیل شه و به عنوان آخرین تجربه در این بخش در استفاده از داچ انگل خسیس باشید. اگر تمام ویدئو کج باشه مخاطب دچار سرگیجه میشه. این زاویه مثل نمک توی غذاست. استراتژی صحنه. مسیر انیمیت شما روشن کننده روایت و داستان شماست. پس باید یاد بگیریم که حرکت سوژه و دوربین با هم هماهنگ باشن. در آخرین بخش این اپیزود با تفاوت میان چیدمان و ژست هنری رو یاد بگیریم. این بخش برای موشن دیزاینرها بسیار کلیدیه چون مستقیما با مدیریت فضا و زمان، همون تایمینگ و اسپیسینگ در افتر افکت مرتبط. شاید بپرسید تفاوت این دو یعنی چیدمان و ژست هنری یعنی پوزینگ و بلاکینگ در چیه؟ پوزینگ یا ژستگیری یعنی طراحی اون لحظات کلیدی و ایستای سوژه، همون کیفرم‌های اصلی که حس و حال کاراکتر رو در یک لحظه نشون میده. ژست باید گویا باشه حتی اگر حرکتی وجود نداشته باشه. یک ژست یا پوز خوب اونجایی مشخص میشه که اگر کل کاراکتر رو سیاه یا سفید کنید باز هم از روی فرم بدنش بفهمید چه حسی داره. به این میگن تست ضد نور یا سیلوئت. اما بلاکینگ یک مفهوم کارگردانی زیرکانه تره. بلاکینگ یعنی مهندسی حرکت سوژه در فضای صحنه نسبت به دوربین. اینکه کاراکتر شما از کجا وارد بشه، کجا متوقف بشه و چطور فضا رو در بین المان‌ها باز کنه. اما تعامل دوربین و سوژه به این معنیه که در یک صحنه دوربین و سوژه با هم کاملا هماهنگن. وقتی کاراکتر حرکت میکنه دوربین با بلاکینگ درست اون رو تغییر میکنه تا ترکیب بندی یا کامپوزیسیون به هم نخوره. اینجاست که شما به جای انیمیت کردن تصادفی دارید یک صحنه رو کارگردانی میکنید. در موشن گرافیک بلاکینگ یعنی این که وقتی یه آیتم از بین آیتم های دیگه حرکت میکنه بقیه المان ها چطور خودشون رو کنار میکشن. و ژست در موشن گرافیک یعنی آیا حرکت کوچک همین آیتم و حالت اون درست منتقل میشه. بیاید ببینیم با تست ضد نور آیا ژست دکمه تایید مناسبه. هنرجو اینجا دکمه رو فقط کمی بزرگتر کرده و رنگ متن رو هم تغییر داده. اگه من رنگ کل این دکمه رو به سیاه یا سفید تغییر بدم و یا بیننده در محیطی پر نور باشه یا چشمش ضعیف باشه آیا این تغییر فرم رو حس میکنه؟ مسلماً نه، چون فرم کلی دکمه که یک مستطیله تغییری این نکرده. اما وقتی روی دکمه کلیک میشه و دکمه به طور کامل منقبض شده و به یک دایره تبدیل میشه و البته نماد داخلی اون هم تغییر میکنه، این یک بلاکینگ حرفه‌ایه. در تست ضد نور حتی اگر رنگ دکمه و تیک رو هم نبینیم تغییر فرم از مستطیل به دایره کاملا واضحه. این تغییر فرم کلی همون رعایت قانون سیلوئت در طراحی رابط کاربریه. دوستان، قانون سیلوئت در موشن دیزاین یعنی وضوح کنش. یعنی اگه انیمیشن شما طوریه که فقط با تغییر رنگ پیام رو میرسونه دارید اشتباه میکنید. انیمیشن حرفه‌ای باید در فرم و ضد نور هم پیامش رو داد بزنه. کاربر نباید فکر کنه چی شد، باید ببینه که چی شد. حالا میمونه همراهی و هماهنگی دوربین و سوژه. توی اولین قسمت از سینماتوگرافی یاد گرفتیم که چطور با استفاده از این دانش به پروژه هامون شخصیت بدیم. یاد گرفتیم فریم چیه، شات چیه، داینامیک کاراکتر در قاب فریم یعنی چی و این نماها چه معنایی رو منتقل میکنن. با فاصله دوربین در فریم آشنا شدیم. علاوه بر اون تأثیر مفاهیم مربع طلایی، فضای نگاه، قانون 180 درجه و زاویه دید دوربین و کاربرد اونها رو دیدیم و نهایتاً 2 بخش از 3 بخش استراتژی صحنه یعنی ژست و چیدمان یا همون پوزینگ و بلاکینگ رو بررسی کردیم. اما یادتون باشه تمام این قوانین وقتی کامل میشن که دوربین شروع به حرکت کنه. توی قسمت بعدی میخوایم یاد بگیریم
چطور حرکت‌های پیچیده دوربین مثل پن، تیلت، زوم و مخصوصاً حرکات ترکیبی رو طوری در افتر افکت اجرا کنیم که چشم مخاطب از صفحه جدا نشه. اینجا موتیوه و من خوشحال میشم نظراتتون رو ببینم، بخونم و در ویدیوهای بعدیم استفاده کنم.